12 مشکل بدگمانی و شبهه افکنی منافقا هست. منافقا همیشه چی میکنن؟ شبهه میپرتن. منافق چی میکنه؟ شبهه میپرتن. مشکل چی هسته؟ بدگمانی میکنه و شبهه افکنی میکنه. و حل ازی چی هست؟ ببینید که الله متعال میگه ثم انزل علیکم من بعد الغم امنه، بعد از اینکه سر شما مؤمنا غم آمد، وقتی که در غزوه احد سر مؤمنا این غم آمد، امنه نعاسا، الله برتن یک امنیت و آرامش را آورد. نعاس چی را میگه؟ یک وقت ما در لیبیا وقتی که بخش ماستری را میخواندم، در چیز ما یک جوان بود از سوریه بود، باز وقتی که پرسان میکردم میفتم میدیدم که تو خسته است، میفتم کیف حالو که چطور هستی؟ میگه انا نعسان انا تعبان و لست نعسان، میگه ما بسیار خسته هستم، خو سرم نمیه، خو نگرفتیم. نعس چی نمیگه؟ خو گرفتن است. در این آیت قرآن چی میگه؟ الله متعال میگه بعد از این غمی که سر شما در احد آمد، الله برتان یک نوع آرامش داد. نعاسن که برای شما چی آمد؟ خواب آمد. نعسان شدین. یغشا طائفه منکم، که امی خواب یک طایفه شما را میگیره. پس اینجا بسیاری از صحابه روایت میکنه که اتو میگه مرا خواب گرفت که حتی عمو شمشیرم از اسم افتاد، قرار چشمم هم تو میگه پت شده بود و احساس امنیت کردیم و آرامش کردیم. حالات سخت بود، لکن در امینجا بر از اینا الله متعال چی میکنه؟ یک آرامش را برشان میاره. اینا امینجا در جریان سر چشمایشان پت میشه و این نعاس برشان میاره. این طایفه مؤمنین هست. و طائفه قد اهمتهم انفسهم، یک گروه از منافقا هستن. این منافقا چی میکنن؟ اینا در فکر نفس خود هستن. یظنون بالله غیر الحق. منافق چی صفت دارن؟ که در مورد الله گمان ناحق دارن. چی گمانشان است الله؟ ببین قرآن عظیمشان لحظه به لحظه دوست الله را با دشمن الله تفکیک میکنه، معرفی میکنه، کامیابی مؤمنین، مشکلاتشان، حل مشکلات. یعنی قرآن ببینید که چه قسم مشکل مطرح میکنه و چه قسم مشکل گشایی میکنه. این که ما مثلا قرآن درست تدبر نمیکنیم، تفکر نمیکنیم، درس تفسیر گوش نمیگیریم، این مشکل ما هست که باز ما میگیم والا در قرآن هر مشکل الله متعال بیان میکنه. میگه طایفه منافقین کی هستن؟ میگه کسایی هستن که اول صفتشان ای است از منافقا که همیشه به نفس خود فکر میکنن. این یک صفت منافق است. دوم صفتشان چی است؟ یظنون بالله غیر الحق ظن الجاهلیه. میگه به الله گمان ناحق میکنن، گمان جاهلانه و جاهلیت. جاهلا که به گمان بد به الله دارن، اینا دوم صفت از اینا هست. خواهی صفت یقولون، شبهشان چیست؟ هل لنا من الامر من شیء. به نفس خود چی فکر میکنن؟ آیا برای ما هم در این تصامیمی که رسول الله صلی الله علیه و سلم گرفته است ما هم در این اشتراک داریم؟ برای ما هم نظر ما هم کس نظر ما را هم میکنه؟ در حالی که در مشوره قانون است، وقتی که امیر مسلمانان با مؤمنین مشوره میکنه، با مشوره کدام تایش که برش مناسب است امور اختیار میکنه. اما این منافقا میگن که نه، اما گپی که من گفتم این باید 100% گپ ما تطبیق شه. این صفت منافق است. در مشوره هم که اگر من مشوره دادم باید مشوره دیگه کس گرفته نشه، مشوره من گرفته شه. قول برشان بگو که ان الامر كله لله، کل اوامر مربوط الله است، لله هست، خاص بر الله هست و رسول الله صلی الله علیه و سلم مطابق حکم الله حکم میکنه. امر مربوط الله هست. الله متعال میگه این منافقا دیگه چی صفت دارن؟ یخفون فی انفسهم ما لا یبدون. اصل گپ اینه است، اصل گپ دیگه جای هست. الله متعال میگه منافقا در دلهای خود چیزهایی را چی میکنن؟ میپوشانن که او را آشکار نمیکنن. منافقا حتما ظاهرا یک گپک کوچک محکم میگیرن، دو میزنه و دشنا میته و مخالفت میکنن. اصل گپش دیگه چیز است، دیگه جای خراب است.
اصلش در کجاست الله خرابی از این منافقین؟ الله متعال میگه که یخفون فی انفسهم ما لا یبدون، چیزهایی را در داخل خود مخفی میکنن که او را آشکار نمیکنن. لک بر تو ای رسول الله صلی الله علیه و سلم، یقولون لو کان لنا من الامر شیء ما قتلنا هاهنا. این اصل اینا در وعده صادقانه الله و رسولش شک دارن. اینا شک خدا چی میگن؟ میگه اگر واقعا این وعده هایی که برای ما داده شده بود، اینجا امر چی نمیگه؟ لو کان لنا من الامر شیء، اگر او موضوعات وعده هایی که از جانب الله و رسولش داده شده بود اگر واقعیت می داشت، اینجا شک میکنن در صدق وعده الهی، در صدق خبر رسول الله صلی الله علیه و سلم. چون کافر هستن باز چی میگن؟ ما قتلنا هاهنا، در اونجا پیغمبر بر ما وعده نصرت داده بود، ما خود باید کشته نمیشدیم. شک در کجا کردن؟ الله میگه اصل مشکلشان در اینجاست. قل، بگو ای رسول الله صلی الله علیه و سلم برای از اینا، لو کنتم فی بیوتکم، اگر شما در خانه‌هایتان هم می بودین، در ای بین مجاهدین اینجا قرار نمی داشتین، لبرز الذین کتب علیهم القتل الى مضاجعهم، پس می رسید برای کسایی که حکم قتل و مرگشان صادر شده هست، الا مضاجعهم، در بستر خوابش مرگش برش میامد. یعنی کسایی که در جهاد نرفتن اونا نمیمرن، کسایی که جهاد نکردن اونا کشته نشدن، نمردن، از بین نرفتن، تنها مجاهدین مهاجرین کشته شدن و زخمی شدن، آیدگاه نشدن. این کسایی که مثلا به اروپا میرن و در کشتی های اروپایی ها به خاطر زندگی کردن در تحت قیمومیت طاغوت و در اطاعت از اونا در بین بحرها بسطها کشته نمیشن. این کسایی که در بین خانه های خود خواب هستن، نمیگن که فلانی پروفسور صاحب، فلانی دکتر صاحب، فلانی وزیر صاحب، فلانی معین صاحب، فلانی قماندان صاحب، فلانی جنرال صاحب در بین خانه خود مرده بود و حتی بوی گرفته بود، حتی گنده شده بود، حتی بوی گرفته بود. یعنی مرگ تنها برای مسلمان ها هست. یعنی الله متعال میگه که برای از اینا بفهمن که اگر مرگ برای کس نوشته شده باشه، حتی در بسترش هم اگر باشه، این قتل، این مرگ برش میگه ولیبتلی الله ما فی صدورکم ولیمحص ما فی قلوبکم، تا که الله امتحان کنه شما قلبهایتان را و تا ای که الله آنچه که در داخل شما هست او را آشکار بکنه. این الله متعال آنچه که در قلبهایتان است او را هم او مرضهایتان بیرون کنه و بکشه. حال معلوم شد منافقین وقتی که مسلمان ها در غزوه احد شکست ظاهری خوردن، اصلش کامیابی بود که کافر بیدین منافقی که در صف مسلمان ها خود داخل کرده بود، چهرهش چی شد؟ معلوم شد و آنچه که در قلب کفریش بود امو سخنای قلبی خود گفت. والله علیم بذات الصدور، الله و قلب های مردم بسیار خوب با خبر است. مشکل 13 مشکل تأثیر بر منافقین. بعضی ها با گپ های منافقا بعضی کس ها متأثر هم میشن. ان الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان، وقتی که ملاقات دو لشکر شد بعضی کس ها متأثر به بعضی سخنهای و تبلیغات نادرست منافقین شدن. الله متعال میگه کسایی که رو گشتاندن، تولوا رو شدن منکم از شما یوم التقى الجمعان، در وقتی که دو لشکر روبرو شد، انما استزلهم الشیطان ببعد ما کسبوا، اونها چرا از برگشتن از صف جدا شدن، روی دور دادن؟ الله متعال میگه اینا را لغزش داد شیطان به بعد ما کسبوا، به سبب گناهایی که کرده بودن. ببینین خطر گناهی است که گناه بسیاری وقتا سبب میشه که انسان از راه مستقیم چی شوه؟ منحرف شوه، از صف جهاد جدا شوه و روی خود دور بده.
این گناه از این خاطر انسان‌هایی که زیاد در گناه مبتلا هستند، اینا سخت با مجاهدین، با مؤمنین، با مهاجرین اینا در تکر و در خلاف هستند، چرا گناه اینا را کاملا پوشانده و این گناهش اجازه نمیده که به طرف حق حرکت کنه، خودش خود نمیتونه، مخالفت با دیگران هم میکنه. الله متعال میگه ولقد عفا الله عنهم، لکن الله متعال از امی صحابه‌ای که اینا بعض اشتباهات لغزشی داشتن در اینجا الله عفوشون کرد، چون مخلصین بودن، مؤمنین بودن، متأثر به تبلیغات کی شدن؟ متأثر به تبلیغات منافقین شدن، لکن الله متعال اینا را عفو کرد، با وجود از اینکه اینا امینجا اینا برگشته بودن. این الله غفور حلیم، الله بسیار مغفرت کننده هست و بسیار حلیم است، فرصت دهنده هست. 14مین مشکلشان چی بود؟ مشکل تأثیر به اندیشه های کفری که مرد در جهاد است. سعی کنین همیشه کسا اندیشه کفار، اندیشه مرتدین، اندیشه بی ایمانا همی است که اگر کس جهاد کرد این میموره، اگر کس در خانه خود خو کرد او زنده میمانه. پدرایی که متأثر کمونیست هستن، بیدین هستن، کافر هستن، برای بچه خود میگه که اگر تو در جهاد نری کشته نمیشی. این اندیشه شان است. اگر بچه ما اونجا نمیرفت کشته نمیشد. این ایده در مرگ روان کردین. الله متعال میگه یا ایها الذین آمنو، ای مؤمنان، لا تکونوا کالذین کفروا، شما مثل کافران نباشین. و قالوا لاخوانهم، او کافرا و او منافقا و او مشرکایی که برای برادرای خود میگن اذا ضربوا فی الارض، اگر اینا به زمین بیرون برن برای تجارت، او کانوا غزا، یا غازی ها و مجاهدین باشن، به جهاد رفته باشن، لو کانوا عندنا ما ماتوا، باز میگه اگر اینا اونجا نمی رفتن، اینا امرای ما می بودن، در جهاد نمی رفتن و به دیگر جای نمی رفتن، ما تو نمی مردن و ما قتلوا و کشته نمی شدن. میگه به این گپا متأثر نشین، مثل از اینا نشین. لیجعل الله ذلك حسرة فی قلوبهم، تا امی عقیدهشان الله برشان حسرت و پشیمانی بگردانه در قلبهایشان، بالاخره بازیا نتیجه از وقتی که دیدن که این اندیشه کفری، باز خودشان پشیمان میشن که والا ایبسیان والله یحیی و یمیت، این الله هست که زنده میکنه و میمیرانه، کی را حفظ میکنه و کی را مثلا برای شهادت میده، کی را برای زخمی را نوشته کرده، کی را پیروزی نوشته کرده، کدام حالات تلک الایام نداولها را نوشته، کل ازی مربوط الله هست. والله یحیی و یمیت، الله زنده میکنه و میمیرانه. این کسایی که هست در هر جای برای هر کس مرگ میرسه، این گپ شما غلط است. والله بما تعملون بصیر، الله با آنچه که عمل میکنین بسیار با خبر هست. این مشکل 14 بود. مشکل 15 چی هست؟ مشکل 15 مشکل دنیا طلبی و بی اطاعتی هست. این مشکل انشاءالله ما و شما که مشکل 15 است، این ما و شما چه وقت میخوانیم؟ چون ما دوستا بسیار خسته هستم، از این خاطر ما بعد از افطاری انشالله، دیروزان بسیاری دوستا خسته بودن، حاضر نشده بودن، به این خاطر کوشش میکنیم که همین درس دیگه خدا بعد از افطاری انشالله برای 45 یا 1 ساعت، 45 دقیقه یا 1 ساعت القدر فرصت داشتیم تا وقت نماز تراویح که برای ما میرسه، انشالله باز دمو وقت ادامه میدیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.